25 اردیبهشت روز فردوسی نامگذاری شده. من هم سخنی کوتاه درباره عشق در شاهنامه میگویم که سرشار از کشش‌های پاک شرم‌آلوده است. عشق زال و رودابه، عشق تهمینه و رستم، عشق سهراب به گردآفرید که از جذاب‌ترین بخش‌های داستان یا غمنامه سهراب و رستم است. و در گزیده‌های شاهنامه که دیدم و به عنوان تلخیص تهیه و منتشر شدند، این بخش را حذف کردند. گزیده یعنی انتخاب، چکیده یعنی تلخیص. به نظر من گزیده‌گویی و چکیده‌گویی که معمولاً یکی انگاشته میشن با هم فرق دارند. در تلخیص یا چکیده سازی اثر ابعاد کوچک میشه ولی چیزی حذف نمیشه. در اولین فرصت درباره فرق این دو سخن خواهم گفت. و اما صحنه تأثیرگذار عشق سهراب به گردآفرید در غمنامه سهراب و رستم. سهراب شیفته زیبایی، دلربایی، خوش‌سخنی و سرسختی و رمندگی گردآفرید است. زبان فردوسی به ناگاه از شیوه رزم خارج می شود. فرصت نیست که به لحاظ زبانشناسی و آواشناسی کلام فردوسی رو در این دست صحنه‌های عاشقانه بررسی کنیم و فرصت نیست به واژه‌آرایی و هجاپردازی بیت‌ها بپردازیم و با سخنان رزمی اونها رو مقایسه کنیم. جز اینکه چون قلم فردوسی به عشق میرسد، دیگر کوبندگی و تازندگی میدان نبرد رو نداره. همخوان‌های بندشی و واکه‌های بلند و هجاهای خیزان رو نمی‌شنویم. سخن به تناسب احساسات و عواطف سهراب، پهلوان دلداده، نرم و لطیف و افتان است. همی جست گردآفرید و ندید، دلش مهر و پیوند او برگزید. صحنه‌ای که سهراب از سر درد و حسرت اشک می‌ریزد. به دل گفت از آن پس دریغا دریغ، که شد ماه تابنده در زیر میغ. غریب آهوی آمدم در کمند، که از بند جست و مرا بند کرد. پری پیکری ناگهان رو نمود، دلم را ربود و غمم را فزود. به ناگاه پنهان شد آن دل ربا، شدم من به داغ غمش مبتلا. زهی چشم بندی که آن پرفسون، به تیغم بخست و مرا ریخت خون. مرا تلخ شد زندگی بی رخش، تنم شد اسیر شکر پاسخش. ندانم چه کرد آن فسونگر به من، که ناگه مرا بست راه سخن. به آن رزم و آن روی و آن گفتگو، نبینم دگر دلبری همچون. از آن گفتنش هرگه آورم به یاد، ز داغش شود سوز و دردم زیاد. به زاری مرا خود بباید گریست، به زاری مرا خود بباید گریست، که دلدار خود را ندانم که کیست. و واکه های بلند یادآور زاری های سهراب است. به زاری مرا خود بباید گریست، که دلدار خود را ندانم که کیست. آیا سراینده چگونه میتواند عشق را در جای جای شاهنامه چنین زیبا و سزاوار آفرین تصویر کند، اگر خود عشق را نیازموده باشد؟ همی گفت و می سوخت از غم بسی، نمی خواست رازش بداند کسی. ولی عشق پنهان نماند،
که راز به مردم نماید همی عشق باز. ولی عشق پنهان نماند که راز به مردم نماید همی عشق باز.